ما يمكن إلى راسي غير عندهم طب نمشي خوبی؟ سلام. کدوم میری تو؟ شما دسته تو بزن اون نزدیک. شاید مایل؟ با دوست رفتم بی خونه خطو دم درتو. دا چه سوری نبی و مو چه آقا یه موری بخون. پیشانو تو بس تو سرا خود شو بزن. یه لحظه من داخل بیار سرا. احمد با همون روز با خط دویت صحبت کردم گفتم به نام حساس نمیخوام بیایته. خیلی من سر تو بزنم اما بگم ما کارتی میدادم شاید گفتم میدونم اون سر بزنی به نیت بدی هم نومید ولی به نام بعد همون روز بعد هشدار دادم گفتم به نام گو اصلا من گفتم شاید چی لازم داشته بود چی لازم بس چی نگی حالا با ما اما سکون شرط آزادی تو فقط یه که به نام آزادی مشکل تو الان به نام با بنا حرفی زنم تو الان بنا خوش کنه فکر به نامم یه کاری بیرون از شهر داشته بودم. تو خط نام میری بی؟ بله. صبحش نرفتی. اونی بر بیان خود بینی تا جای بری. هیچی دم. الان زنای پیاده بیچه چرا تا طرف هست نه اون تو چو. فرانسه تو تو نکلم تو. حتاش داشت. اما بعد خواهشی کنم سکون به نام خیلی حساسه. بیا دیگه سیمبل باش الان میرم. باش ایران باش. خود فراست خود از اولش با زندگی ما مخالفی الان هم ده هر چی ما نرفتیم به سرا به نام گفتم اصلا چم میارم میخوام بمونم توی خمن حق خمه ولی فراست چی خودت سند و نام خوش بی ده تنها راهشی بیشی بفروشی عرف نه ساختمون فروخت ها کلا فروخت او پیاسا مولد چشان ها تو مونه تو کمی چه تو سرا در رو همون روز جدی مستر اتفاقا با پلیسمون مشغول رفتم رو خب اینا مخزه کنه به نام خودش گفت چی است چی بو شما فامیلی تو بو شما مهمون دو خب کو به نام کو خریزه او ایا معظم اون دو تا همون پیامون زینه که مخبس شو سرا سه تاشو داشتی گو مهونه فراستی سه ما اوتانو بسم سرا گم پناه رفتن کورو گن نه فقط چون شو سرا یا باخسا دام شو اینه چی گو باخسا باسه که گو حتما یامن نیخته دنیا زاین نوری چه برای سام خونه نور فرات میخنی دی اما اشتباه کردم اون چیز اصلا خدا ما واسه تو بذارم اون چی لازم نوری چی میچازه چی نوشته ما خدا اینا هوا چقدر به سرده مثل کن اما تن اشناسم دونه نیتت خیره ولی به نام بدشیایه تنها شرطش هم بی که وقتی تو آزاده بی از هم سراغی از ایمان نجری الان اگه برسه بعد فچ بدی کنه دوباره زندگی ما شاخی زانه به غرض بینی رو احمد تو بده خان تشم
بار چیایی خاموش کنه Vocês estão agora não vão de coisa. نیستش ما اینو مثلا ما بکن باش بخوران الان دیگه نه دیگه طوری گفت ولی الان به نام سری بسته بد شایی باش خوش ده دقیقه اصلا تو برام سبت بزن مختص نامه چون فعلا روشنی بود صاف فعلا بتاجنا بس Hayatım doştu kızlar, ben o. چطور؟ Si, نه sen. فیلم نداشتی ما هم حالا عروسی نشد چی؟ باید یه خیلی دست عروسی بعدش برنامه کنیم Evet, ben olmaz hadi sen. ببین دوستان میگه معلوم عصبانی مثل نشکیه داره همه بعد گفتم برا اما صبح گفتم برا سیکو از امون چیه خديجة بله عمد وقت چی خیرو ولی من باید سرت بزنم بنام دوست رفتم بی هونه تو متین پی رفتم هونه تو گمنم بنام همبورین نوری نسل بچ بند نکن خديجة قطعت الان احمد چی الان من بخوام جر کنم دوباره تو ناراحتی بود بخوام بفرمی آقا خوب ناراحتی بود چی خیر احمد تو چی خیرو با من سرت بزنم چقدر بد اخلاقی تو احمد چیزی زندگی نمی ما خراب کردی باعث چه اونو کنم فوتوگراف بنام والله قسم به پیغمبر هر چی کاری به خود بهتر دین همه تفسیر سکرو ما هم کنن سه ما وقت این تقاس کارت نپسیدیم الان من الان تو چه اون نمیخواد همه تو تفسیر دست سامی خدی احمد بنام یه بابا بیشتری از سام نخونه کنی خدیجه من اصلا حوصله ندارم ما بعد الان من الان آزادی کنم خود نیو سراغی ما والله قسم دوش موندم در تو گوان هم چی کنی شاید چی لازم داشته اون سی چه قدنانی چه آزاد خود لماشات ما ستوری دی لماس چقدر بدبخت آوارو بیمهونه نخ به دست باشه اما ده بیشتری من اذیت نکن چی خیلی خود من الان متسجردم من چی نیپا اما ستوریو بیمه آسی خود راحت دو زندگی کنیم راحت الان ما چه کنم میشه با این زندگی کنم تو آوارو بیمهونه دست رفت همه دست رفت ما چهار ما همینی بیام اما الان ده همه است دوری ده من دوری میگی آقا همه حرفت درست چی خیر اما چی خیر
ده چی خیلی خب بیا برم خب فقط اومد یه سر تو بزن نو میخوام سر بزنی بعد بابا، شک بابا، نو میخوام واسیده شاید. تو بگو برا خیلی دوست کاری داری تو تنها بیا برا عمل یه میخوام لحظه واسه کار یه دار لحظه صبر کن بیا بزن. بیا برا آقا نه، میخوام تو چته؟ میخوام واسه اون بیا برا باشه میام میرم واسه کار دار میخوام عمل هیچ کارت نارم ایگام بابا بخاطر پس تو سنی به خاطر تو الان مدام تقاص کار تو سام پسیدم خب بس چه همه بیا لحظه برا چه؟ باشه بیا برا یه واسه کاری که سر تو بزنی نی آقا نگاه احمد، یه میخوابی لحظه برا صبر کن. برا میخوابی بنا یه صبر کن. بنا میام کش بد نبی فقط خدیجه. یه لحظه صبر کن. من هم باش حرف زدم گم بینام تنها شرطش آزادی تو فقط یه خب باشه دنی خوابی برا عمل گفتم سویچ میخوام بیره برا میخوام بیه برا میخوام بیه خدیجه تنخوری بنا خوش بی فقط اومد سر بزنم. الان بیا داخل سر بیا نه داخل. خواهم پاشه بگم یاس بنا بیا داخل کار. دو همه خواهم واسم خدیجه بنا اصلا چه دیگه چه بخیر امساز میرا بیام خیلی. شب احمد یه رو شروع بوتی نشه دوی خمه بنا مقصر هیچ کنی نیستی. بنا چون سویت دست تپیا ها نشوش هم دامش که واقعا یه خیلی قدیمی هم هسته اما نشونش دام بعد فعلا همین قیمت رو تا خون از قیمت که میگفته اینم راستش بگو اصلا داخل چشم بیرون اصلا نو بود. وقتی یه جنزی پیدا کنی یعنی تعلق داره به دولت باید بریم چون میگه مقدار فیزیده ولی ما ایران چون خودمون پیدا شدیم حق خمونه باید فروشی بشه. الانم شاید یه ممکنه یه چی بیاد زیر خودش طور نیستم اون مقدار چه میاد رو من اشکال نداره. واقعا گندم یه چیز خطرناکی هم سیزون خون هم که افتین داخل درد سر. در درست قیمت یه خورده کم گوه دامش خب بود کم دامش یه خورده پیدم پید لامه از این حسابه الان ما بشکرم بود تو همشه با هم بیام بمید قرار بکنیم کم کم هیبون بمید که خطرناشه حالا خواهم چه برم برای خوشی بدور نیست نیت شدش موری؟ شما برمیشم چند چه میبوردش؟ بنا به نظام هر چیزی تر و خون خلاصش کنیم خیلی بهتره. خیلی سخته یه بوسنش کنیم نو همش یه حس بدیش دارم. بالاخره باید چیش کنم؟ چی بدونیم؟
بیدا بنام فقط مراقب بود بیدا دام بیدا دیدم انا چی خیلی دوباره؟ واس گوشی چردم اومدی سیسه تو اومدی سیسه بنام اگر در بگونه چی بیه ایگو اومدی سیسه تو گوشی تخیل چردم خب برو نه من برو چی می‌نونی خدیجه من اما نورد سیده اما دقیقه نورد اومدی سیسه آه گوشی خب برو نه انا چه توکل از ماوس بنا چی می‌خوایم چرد انا برو یه حواسی رو سایکو خودت بهتر دونی که چی رو قایم کنی عمل چی خیلی تو تخیل گوشی بس استریز نیم بابا کار باز خدا برنا بنا از بیسا اما یه بار زندگی من خدیجه یه بار من زندگی یه چی واردیام چی بنا بنا سی بگم من او چی می‌چرده صدا شما برای گو برای زور اداری بزن خونه تا بنا زنگ بزن به مامورای بیا بنا بگی چی بی برای گو اما نه اوسیلو برای قطع کار برای بس ایسا اما بگو برای نه اوسی برای گو سی میگوی چی بنا نیگو اما بترچه تو تطرف داره ایگی آن نیگو بنا الان دیگه کار به اندارم بخیر ضربه بزنم کار نارم من دونم شاید کاسه زنیم کاسه اما اگه از این برای دیگو اما برای دیگو برام خورو نه اوسیلو آقا چه ده زنیم آدم چه ده زنیم سی میگم من برای گو برای نه اوسیلو برای گو ده بنا می هیچ زایده تکون میخوام همین علاوه من تکون میخوام اما ده برای خدیجه باش بگو احمد تو خود بری برم سیدم کو احمد بعد بزن نای زندگی ما سی میگو اون چی بنا جون خود بری برم هیچ علی ده. نمیره هیچ مهمی نمیره من هیچی نبین آقا میخوام برم اون رو بگردم اصلا ایتورای این تو غلط کردی که من اون رسید تو اون رو بگردی ساختمون بس مال بری ساختمون چی درسته چی درسته تو فقط ساختمون چی درست چی که بچه ساختمون زمین مال علیه ما رفیق علی منه کوبی علی کورنه علی چیز نما که بچش چی چهار ماه در که میفهمی زمین مال علیه زمین علی رفیق منه این هم مال علیه من مال علیه چی درستشه زمینه چی درسته من چهار ماه نمیام اومشی سه هستن اصلا اومشی سه میخوام بیام اومشی سه هستن کیادی بیرون کیادی بیرون ثابتی کنی هخت ثابتی کنی ایشان معلومی چطونه چه کار زمین کاستونه برام سلام کو خدیجه احمد میگو چی سلام کو بگو خیر اصلا زمین مال علیه خب. الا زمین داوا خدیجه تو اصلا اومدی سیچه چه دخیسی بیرو دوست دارم زمینم میخوام. منم خام درست کردم سکو میخوام بیا احتیاج دارم کیادی بیرو چه اصلا کیادی بیرو کیادی بیرو نه نه دنیا گوش من می‌دی. چهار ماهی چه گوش می‌دی، گوش بگیرو. کوی بیدی گوش بگیرو. کوی بیدی گوش بگیرو خب بگو. با خدیجه اومده نه نیخوا خدیجه اصلا کار بدبخت نیخوا میخوام یه چیز بگم بفهمی که اصلا صاف گول مهم زیره. نیست خدیجه بخوام یا نخوام هیچ بدبخت. چیزی مهم نیست این هونه الان مال منه خام درستش اصلا اختیارش نخوام من داخل و چون ما تر دو منم بلش کن لیاقتش این نیسته منم بلش کن اینو برای گم هیچ کاری نه سلام کن جو برو همین علامتی با اینو برای عمل نواستی رو میاد شیر دیمه تا قیوم با تیت رب اینا چی دیگه رو برای گم ده
میاد چیر دیمه مطمئن بود یا چی میگون چیر دیمه یا هم زنگ دارم معمول بیام بخواد دونم به نظر خواهد بگه نواسی رو اینو چه نواسی رو ده من رب داری یا زنگ معمول برای هر گوه خیلی بخیر بخیر برای زنگ بزن برای هر گوه خیلی بخیر برای نواسی رو لا اله الا الله نواسی برای نواسی رو بنا برای بخواد دونم تصویر الان تو باشه برای هر چیزی برای الان باز بنا ما این اسم سم دار میره ببین من تو گم سم دار میره من نترسوی چانی ترسم خیال راه من نواتی گم برای نواسی شوی چانی ترس برای نواسی رو عمد فکر من نواتی گم بدبخت سم من بابی من تو ناس خراب کردی حدیثا فکر عمد اصلا کار بدبخت تنا ساهان گولزه ها سا گولزه یه هم تنا نیخوا معلوم الان چی بله بدبخته کی بدبخت سوم کوی زندگی بله همه تو خیلی سوم خوب کور زندگی پاچه خیلی تو سیکو پاچه خیلی اصلا هونه مال خمه من درست نشه اون مال علیه زمین مال علیه تو اصلا کی علی نیرو اصلا علی کور انا کی تو بیای راستا علی کور برای گم ده واسیر ده خیلی اصلا ما کار باطن نارو احمد یه چیزی یه چیزی بل که اصلا روانی بل سامنے یه راهی جانی را با ترسم احمد بیا با حرف ترسم نور بتابر امور فضلی یه لحظه صبر کن خب بگو حرفتون بیای رو احمد یا با زنده ایمان خلاص شدی من بهتون گفتم پشیمونو من همه حرفا نزو خودت دوباره خیخت خراب کنی وقتی من اینو الان اصلا کار اینا رو خب الان سیخه بزن من خدیجه یه چی بیشتر از میخوام سیخه او چی چونه نشون من بینیش سلام کو میدونم ایشات احمد چیزی مهم نیست بیا برم من مهم هست نیست بیا بفر مهم هست نیست نیست بیا برم نیست تام برای سریش کم نتنه چیزی آیشات سری بیا برم بده احمد عزیزه برای بنا کار نکردی من نظرم زنم معمول بیا برای هر گوی خیلی بخیر بخیر من زنی زنم معمول برای عزیزه ده یه بدبختی بیش نیستی احمد بدبخت آنا ستی گم خوشبختی نخوام نشون ندیم برای تازه جسم را خوشبختی مطمئنی راهش درسته مطمئنی احمد مطمئنی راهش درسته درسته او چیزی تو جاسم بدونم چنا بینه من آواتی گم یا نیست سهم من ایدی یا هیچ شبه اینجوری تا پای میرم خب چه سم داری به چه دلیلی این زمین همه درست کرده بیارا برا انا خدا ثابت کردی بیارو خدیجه برا بیارو خدیجه بیارو بیارو ده خدیجه سی همیگو من احمد میایرو محلیگو من احمد میایرو خب من عمر قصر منو وقتی احمد یارو باش بگه نیخوا و سیغت این بدم و نابوی باش گفتم بولا خدیجه مثل خمون تو چیزی نیخیلی بفهمینه دست بو خب من باش گفتم ولی من مثل خمون ایگو خود علمای کنزیمه بس انا احمد خمی خواه باش گفتم الان هستی بگردم الان بینم بدم خیلی بعد بمیش بریم یه زای در مطمئنم با من بوری آیدم فقط عمل نبود باشم همین بشه حداقل بیاستیم درخت بینام چیزا که
همین بینام خود چه قشنگ تابلو بگم فکر تابلوی بدش کن اینا بیارشون وای کنم رختش اینا بیارشون اونو بیا بریم ده بیا بریم احمدی ها بینام نزدیک می باید هستش اصلا تو گوشیشه اینو نمیدونم چی گفتم گوشیشه بلچه اصلا عجیبی خیزه اگر احمد صبح موشه با پلیس بیا خب ولی اصلا هیچ احمد اومد ما اصلا هیچ گنجی ندیم خب سکون اصلا هیچ فریب نمیخواد هیچ هر اتفاقی بیفته اسمی از جنز نیاد ما خوبش احمد چه شما نشه شادی گیت آقا ما اینو زنده میکنیم عادی میکنیم واقعا تونسیش گی ولی اصلا در مورد جنز هیچ حرفش نزن باید یه چیزی حتما باید اونو قایم کنیم این نبید نه هیچ نمی خوابدش کن کارش ناشته دیگه اصلا با استرس بود بینام ما میدونم میگن آخرش یه مصیبت سمونه اصلا یه حس بدی دارم بینام حداقل تو رهن ما بجا چی نگی یه چندین یه چی
چی کنه و اینم نه نزدیکی تا دم چشم نیست مازش بس اینشو راستشه چیکنی اصلا اما دومیدت سکنه شانس مونه ما شانس داشتیم اصلا خوشبختی انسان باز کردی خلیل نه به تو هم بتونم عمل بگم چی ندارم پلیس بگم نس بنام بتونی اون همینه من نس ساقیم تو بیزش یا ناره یه زهمی بهمون رسید او تو دین میرسه گرد مالی مانه یعنی چی بشه عمه وقتی که مال مانه سم موتنه احمد هیچ مشکلی نداره احمد ته دویشه و از خب موت چه بعد وقتی کشین که بود میشه بیمه ها عجب پلیس بیاره کنم دست نه اصلا یاد نبود تو چه راست تو خنده داره تو خنده داره جز موتور این جنس سهمی ناره لازم نیست